سلطانپور از پشت پرده ها چی برای ما داره؟ دوستان داریم تلفن میکنیم که آقای سلطانپور بیاریم بخار. الو آقای سلطانپور، شب شما بخیر. در یو اس ایران تی وی حال تو خوب انشالله؟ شب و روز شما هم بخیر. امیدواریم که شب و روز خوشی هم شما هم بینندگان هم مردم ایران داشته باشن. تشکر میکنم. بینندگان گرامی، آقای سلطانپور همکار خوب ما، در حقیقت کارگردان اصلی استودیوی یو اس ایران تی وی در تورنتو کانادا هستند. این یو اس ایران تی وی درسته که یه اینترنت تی وی و یه ابعاد کوچیکی در یکی دو ماه اخیر رسما آغاز به کار کرده، ولی همچنان تدابیر زیادی داره میچینه برای برنامه‌های آینده که بین تورنتو و بوستون رقابت بزرگی خواهد بود. اتفاقا یه مقاله برای فرستاده بودم، آقای سلطانپور از باستون گلوب نوشته بود که نمیدونم اون مقاله خوندی یا نه، نویسندهش الکس بین بود، گفته بود که در این مقاله هر 20 سال یه بار در امریکا صحبت میشه که کانادا را هم به خودمون ملحق بکنیم که در حقیقت یو اس و کانادا بشه یک کشور. بعد پارانتز باز کرده بود، گفته بود شاید کانادایی ها بتونن یه مقدار از نقطه نظر مدیریت اونجور چیزها در صنعت و این چیز از ما یاد بگیرن و ما هم بالاخره از اونها یاد بگیریم که چجوری بیمه اجتماعی سراسری داشته باشیم. این مقاله بود که در باستون بود، حالا بعد فرستادم. این مسئله رو جدی گرفته بود، گفت هر 20 سال یه بار مردم صحبتشو میکنن که آقا بیاین آمارگیری یا رأی‌گیری بکنیم ببینیم که اصلا کانادا بیخیال، اونا هم وارد محبته امریکا بشن، دوتاش بشه یک کشور. به خاطر اینکه وقتی وارد کانادا میشن از مرز نمیشه تشخیص داد که اینجا کاناداست اونجا امریکاست. فقط دوتا چیز مشخصه، شما اونجا بنزین به لیتر میفروشین که بعضی از امریکایی ها یه دفعه وقتی میبینن که ای جالبه اینجا زده یه دلار، گفتن عجب ارزونیه، وقتی بهشون میگه اون به لیتر نه به گالون و به یکی هم که کیلوگرم رو به جای پوند، ولی بقیه چیزا یکی دیگه، نمیشه تشخیص داد واقعا، نه زبان. خیلی احساسی میکنه. یکی از تفاوت های عمده ای که ما داریم با آمریکایی ها اینه که پلیس های ما خیلی سیویلایز ترن تکنیکلی، حتی درست خشونت توشون هست چون ذاتا اینجوری پرورش شده، ولی واقعا پلیس های کانادا خیلی فرق میکنه با پلیس های آمریکا، اونم به خاطر اینکه خب اینجا کسی حق نداره اسلحه داشته باشه، خب شاید به خاطر اون، ولی در حال خیلی مؤدب تر و کمتر چند مثل پلیس های آمریکا. پلیس های اینجا هر چه قوانین تو کتابه همونو انجام میدن و میرن جلو، اصلا روی اصول تخفیف داده نمیشه در امریکا. خب میشم چنواری خیلی چیزا هستی شده آخواد اینجوری سپر خدمت نیست بحث امشه. ما اگر اجازه بدید، میدونید که الان جنایت حقوق بشری، سازمان حقوق بشری که از ابزارهایی هستش که دولت‌های غربی اصولا فشار می‌آوردن قدیم بر بلوک شرق شوروی و در حال ناراضیان مانند آنتی ساخاروف و بقیه و یکی دیگه بودش که از ناراضیان دیگه بود، در حال خب خیلی تأثیر داشت در این حال که بایستی حقوق بشری‌ها خیلی مهمن برای اینکه کارنامه حقوق بشر، نقض حقوق بشر تو همه کشورها اصلاحش در حال خوب نشون داده بشه، هم اونجا همین که در حال دولت ها حساب کارشون دستشون بیاد. ولی متاسفانه در مورد ایران که میشه، جمهوری اسلامی حقوق بشر نقض میکنه، ولی در مورد ایران که میشه بسیار از این جریانات حقوق بشری مخصوصا فعالین ایرانیشون بیشتر سیاسی هست، یعنی اصلا مسئله شون سیاسیه و گراهایی که میدن گراهایی که متاسفانه اسرائیلی ها رو جذب میکنه، یعنی دقیقا پولایی که میگیرند، کمک هایی که میکنند، چه آمریکا چه کانادا، اینا خودتون بهتر از من میدونید که اینا خاصه و سیاسیه، یعنی اصلا مسئله نیستش که واقعا بخوان دلشون برای مردم ایران سوخته باشه. یکی از این جریانات که خب خیلی مشکوک هستش، جریانی به نام مرکز بین‌المللی حقوق بشر International Center for Human Rights تورنتو هستش که آقای اردشیر زارزاده هستند و
اتفاقا صحبت از اردشیر سریزاده گفتی باید متحد از طرفداران تحریم و در حال یک عنصر بسیار سیاسی. ما نمیدونیم البته ایشون کجا هم کار میکنن، خیلی خوب بود میدونستیم ایشون اصلا کجا کار میکنن، حقوقشون از کجا در میارن. در واشنگتن دی سی بودن قبلا، حالا در حال تورنتو هستن. ایشون تو تیم خانم نازنین افشینجان بودن. خانم نازنین خوشبختانه از وقتی که بچه دار شدن شرشون از سر جامعه ایرانی فعلا کم شده و به اضافه که بعدش که خب هارپر آمدن شوهرش رو یکم تقلیل مقام داد، شد وزیر دادگستری از وزیر دفاع، فعلا برابر از اون اشتباه محاسباتی که داده بودن به هارپر اینا آمدن خوشبختانه که از صحنه هست شدن بعد از اون اپوزیسیون سازی که میخواستن بکنن، چون اصلا قیافشون به این حرفا نیست. اون آدمی که ملکه زیباییه فکر کمر و فکر اندام و ایناست، توش مغز خیلی کمتر باید باشه. اصولا اینجوری خیلی بعیده کسی، چون فرق نمی کنه همونجوری که اونوری ها از زنان، از زن، جنس زن، جنسیت استفاده میکنن و خیلی بده، این برم همینجوره فرق نمی کنه، چیز نمیتونه از زنانگیش استفاده بکنه برای پیش برده اهدافش. اون واقعا دنیا نظمش جوری دیگه است، یعنی جنسیت دیدن یا سکسیزم از هر دو طرفش زشته. در حال خوشبختانه افسارشون نیستن، ولی این تیم ادامه دارن. به خاطر اینم میگم خطاشونه که میبینیم تو طرفدارای تحریم، موزگیریاشونه که میبینیم، پستاشونه میبینیم، اینا مثلا در کنار روز مثلا راهپیمایی روز قدسه کاملا در کنار اسرائیلی ها میستن، در کنار ارتجاعی ترین جناح اسرائیلی ها که حتی مثلا تو آمریکا این جناح چیزن، میلیشی های دست راستشون نومور، اینا از اون جناح هایی هن که به صلاح خیلی دست راستی هن. تو حتی اف بی آی اینا جزو لیست تروریسم گذاشتتشون. اینا اتفاقا آقای سلطان به اینو گفتید من یاد این داستان دارم، یکی از خانم ها در تورانتو یه روزی به خانم نازنین افشینجان میگه که شما که با دستراستی های اسرائیلی همکاری میکنیم برای لهیدان، آیا میدونید همین گروه در خود اسرائیل اون دختر خانم امریکایی ریچل که رفته بود فقط اونجا تظاهرات میکرد در دفاع از مردم فلسطین، اونو به بولدزل گرفتند و کشتند. این نمیدونم چند سال پیش بود. پدر مادرش هنوز تو دادگاه میرن، چند وقت پیشم باز دوباره دادگاهش بود و محکوم شد دولت اسرائیل که این اومده بود تظاهرات جلوی بولدوزر وایساده بود و بولدوزر همچون اینو خاک کرده بود با خاک یکی. یعنی منظورم بهش گفته بود آره اونم هست، گفته خب شما باید بیشتر به اون بپردازین که اینا که ادعا میکنن خیلی دموکراسی دارن، ادعا میکنن که آزادی بیان هست برای تظاهرات همه چیز، و این دختر خانم هم یه دختر خانم جوان 20 ساله امریکایی بوده. یعنی منظور من که اینجا نشون میده که همه چی روی موزه است دیگه. حالا بیا اون بحث، اون بحث به قول معروف فلسطین فعلا بذاریم بشه کنار، من بحث کانادایی دارم میکنم، از موضوع کانادای ایرانی دارم من صحبت میکنم خدمت شما. ببینیم که خب اینا اولا مراسم میگم اینکه اولا حقوقشون از کجا در میاد، خیلی خوبه که باید پاسخ بدن، یعنی واقعا کجا کار میکنن. ما هم مشخصه کجا کار میکنیم، بنابراین درآمد اونم مشخصه. اینها هم باید مشخص کنن که از کجا در میارن، چون حقوق بشر الان شده شغل خیلیا، برای خیلی شده شغل. این کاره میگم حقوق بشر، فعال حقوق بشر، فعال حقوق بشری که شغل نشد که آقا شما انسانی و پس فعال حقوق بشر هم هستی، از کجا درآمد داری؟ اینه که اینا خیلی مهمه، اینا همه چیز باید مثلا جنس حقوق بشری بایستی حتی یک پنیشون هم بایستی مشخص بشه. چون این مراسمی که اینا میگیرن هر سال گلایی که میگیرن، بلیتش هم 100 دلاره، بسیار به زور به فروش میره، در حال با اون پولایی که در میاد چیزی نمونه که شما بتونی یک همچین نهادهایی رو بتونید انجام بدید. یعنی چون بیشتر آفتاب لگن هفته شما و نهار هیچ چیز و بیشتر تشریفات تا اینکه واقعا کار باشه. ببینید برن مهمترین قسمتی که از یک از بدترین قسمتاش اینه که میگم هر کسی میتونه عقایدش داشته باشه، اصلا مسئله ای نداره، هر چیزی داره زاده میتونه هر کاری دوست داره بکنه، حقش هم هستش که آزادی بیان اینجاست، میتونه بگه به هر کسی میخواد، به هر کسی میخواد آقا انتقاد بکنه. ولی یک نکته است، استفاده از تیپایی مثل آقای اروین کاتلر نماینده لیبرال کانادا و جزء لابی اسرائیلی کانادایی و جزء کسی که جزء تحریم هاست، اتفاقا کسی که جزء تحریم هایی که توی
توی آمریکا هم هست و این تمام تلاششون اینه که حتی دفعه قبل مثلا شل می‌خواست بدهی ایران و پول نفت و نمیدونم گندم بخره چی بده اینا، حتی میگفتن آقا اونو ندید، بهش نامه نوشتن که آقا پول ندید، حتی چی ندید به ایران. یعنی اصلا دشمنیشون با مردم ایران به شدت آشکاره. برای سابقه شون هم که میبینی آردن کارتلی رو که میبینی، من میخوام بگم تحریم ها چقدر، شما برید از حسابدار ایرانی بپرسید، برید بیزنس های ایرانی خوید، برید اسمال بیزنس های اینا که مثلا سالانه شاید برید 50 تا 100 هزار دلار تو کانادا در میارن که مینیموم زندگی اینجا باید خرج در بیاد، دوچار مشکل شدن. فقط خود روزنامه هایی که به این مسئله نمیپذیرن، مثلا سلام تورنتو 34 صفحش کم شده تا اونجا که من میدونم، حتی ایران جوان که یک روزنامه که کاملا فقط آگهی نامه هست، اون مثل که 30 تا 40 صفحش کم شده، تا خورده 200 خورده داشته بازم کم شده. شهروند که بیشتر از 83-84 تا انجام نمیده، حتی شهروند خودش تو خط اینها جدیدا متاسفانه موازش عوض شده و بیشتر تو خط ترخط تحریم و به یک نوعی به جناح اسرائیلی ها نزدیک شده. البته به اصطلاح یک پیام های مثبتی به اونها یا بالا اینها رو که چاپ میکنه ساپورت میکنه، نوعی حمایت اوناست به عنوان حقوق بشر، به عنوان مبارزه با جمهوری اسلامی، که اینا یک ادعاهای بیش نیست. خدمتتون عرض کنم که خب ما ببینیم که این دوستان هیچ کدومشون نمیان بگن آقا این بداشته عرض میکنم خدمتتون، خود ایران استار کم شده، آقای بینش هم بهتون چند آبشه گفتن که درست دستاده درامت های ایرانی کم شده. خب اینا خیلی نگران کنید، آشکارش دیگه. خب این درست بدیهی، وقتی شما فشار میارید به کامیونیتی، وقتی کامیونیتی در حال حق مردمی که اونجا نوع بازنشستگی میگیرن هرچی به خاطر این تحریم ها هست، به خاطر ارزش پول اومده پایین، اینا مشکل پیدا میکنن و اینا رو وقتی میبینیم که ایشون میارن همه جزء پای ثابتشونه و متاسفانه به کسی هم مثلا پاسدار به آقای امیر انتظام دارن. خب امیر انتظام یک آدمی که خب مبارزه کرده، انسان شریفی، ولی ماهیت این جریانات رو نمیدونه. یعنی حداقل یا امسال به آقای الکس نیو رهبر به اصطلاح امنستی کانادا جایزه میدن و همینشون به آقای عبدالفتاح سلطانی. خب این حرکت هایی که اینا در انجام میدن که به اصطلاح مشروعیت، وگرنه حضور خود آقای علی، خود آقای اروین کاتلر مسئله است. همچنین خانم سناتور لیندا فروم که ایشون یکی از لابی های قوی اسرائیل مشخصه، مثلا خانم ارولیا همسر آقای اروین کاتلر بعد از اینکه ایگناتیوف نامه نوشت بعد از حمله اسرائیلیا به لبنان که اون دهکده رو بمبارون کرده از مردم بیگناه کشته شدن، از حزب لیبرال اصلا استعفا کرد و اومدش بیرون. به همین دلیل خب اینا همش مسئله است. یعنی شما نمیتونید، یک بار نشد یک بار نشد موضعی در قبال مثلا اسرائیلیا بگیرن در مورد نقض حقوق بشری که اسرائیل کرده تو خود اسرائیل علیهش 2.5 میلیون 3 میلیون شهروند عربش چی نمیگن؟ دقیقاً همین میگن. ایران میبینیم که آقای سلطان حقوق بشری جمهوری اسلامی رو به درستی هم میگن. ببینید موضوع ولی اینه آقا، این آدم صالحی نیست که بیاد برای ما حرف بزنه. یعنی خانم لیندا فروم، آقای اروین کاتلر، اینا صداهای شوم تحریم هن یا صداهای گرسنگی بدبختی مردم ایران هن. این صداهایی نیستش که علیه حاکمیت باشه، علیه مردم ایران. اینو باید فهمید و این دوستانم بعیده که عقلشون نرسه، خوب میدونن دارن چی کار میکنن. گراهایی هم که میدن، گراهایی که اینها میگیرن و خوب هم میگیرن دیگه. در حال آقای سلطانپور ممکن خواهش کنم توضیح بدید در مورد اردشیر زارزاده و این گروهشون؟ این جلسهشون اخیراً بود دیگه فکر کنم، همین امروز سومین جلسه سالانه شونه، مراسم اهدای جایزه حقوق بشر هستش و در حال اینی که به قول معروف هست. ببینید مثلا خود آقای اروین کاتلر که میبینیمشون، ایشون پستایی که داشتن در حال یا جوایزی که گرفتن، اینا همش در دفاع از یهودیان بوده، در دفاع از حقوق یهودیان بوده و اینا خوب خیلی خوبه، درسته. شما از حقوق حق ضایع شده هر کسی باید دفاع بکنید، من جمله یهودیان که زحمت زیادی هم کشیدن تو کانادا برای اینکه این حقوقی رو که اون موقع نقض شده گرفتن، ولی الان این مظلوم نمایی شده، دارن فشارشو میارن به کمیته ایرانی و ناعادلانه دارن این کارو میکنن که به اصطلاح خب همه اینها
مسئله است دیگه، میدونی جای مشکلات جدی داره. آقای سلطان این جلسه این جلسه آزاده برای همه یا نه؟ ایشون منشی تیز بوده، مثلا منشی حزب لیکود توی پارلمان اسرائیل از سال 1967 تا 1979 بوده. خود آقای اروین کارتر اگه اشتباه نکنم از مسئولین چیز بوده، مسئولین کنیدین جویش کانگرس بوده، یعنی بخش قضاییش اگه اشتباه نکنم بوده. در حال به قول معروف آقای چیز یه سوال برای ایشون سال 1986 آقای اروین کاتلر چیف کانسل تو دی کنیدین جویش کانگرس به فرعت دیچنس کامیشن آب اینکواری آن وار کرمناز بوده. در حال ایشون برای حقوق بشر کار میکنه، در این حقوق بشر تعریف حقوق بشری که اروین کاتلر داره مسلماً تحقیق همون معنی حقوق بشری که بسیاری از مردم ایران و بسیاری از مردم دنیا دارن نیستش. این در حال اینو باید بفهمیم، ولی آوردن اینها مشروعیت دادن چون ایشون وزیر دادگستری سابقه مثلا، خب این به ما ربطی نداره، چون جن لابی اسرائیلی توی به قول آقای جیم فرجانیس نماینده حزب، لابی اسرائیل در لابی اسرائیل حزب لیبرال بسیار قدرتمنده و اینا دوستان بعید میدونم ندونن دارن چی کار میکنن. اوه 100% میدونن. ببینم جلسه آزاده، هر کی میتونه تو اون کنفرانس شرکت کنه یا اونم با جلسه چیزه. ببینید مسئله آره 100 دلار بلیط شهرم حقشون هم هست که برن، اصلا بحث ما این نیست. آه پس بلیطیه، همه خوبه که برن، ولی داستان تا آقای حمید واسه میشنم که خوشبختانه آزاد شدن، ایشون هم امروز دوزه سخنرانی اونجا هست. اصلا بحث ما رفتن نیست، بحث ما اینه که واقعا ما اطلاع رسانی میکنیم که به قول معروف مردم بدونن که آقا اینا دلشون اشک تمساح میریزن. مثلا خانم لیندا فروم ایشون سال 2006 she was chair of the women's division of the United Jewish Appeal. She is a past board member of the Canadian Canada Israel Committee, the Art Gallery of Ontario Foundation. و خدمت رو از کنم که ایشون همسر دومشون هم آقای هوارد سوکولوفسکی هستن که تورنتو آرگونات مال ایشون بوده. خدمت رو از کنم که و ببین آقای سلطان یه چیزی خیلی واضحه، تمام کسانی که اینجا به عنوان وی آی پی شرکت میکنن، مهمانان عالی‌قدر، همه شکی نیست از طرفداران اسرائیل و صهیونیستن، شکی در این نیست. به قول شما همه آزادن، هم میتونن هر کار بکنن. یعنی میشه آقا جشن لابی اسرائیل یا جشن هواداران اسرائیل مثلا آقا چشکان نداره، هیچ چشکان نداره. ولی اینکه آقا ربطی به حقوق بشر تو ایران نداره، چون ما این مسئله باید تعریف بشه که آقا منافع مردم ایران ضرورتاً با منافع خود مردم محروم اسرائیل که خودشون بسیار از یاد میدن که 1 میلیون کودک اسرائیلی، 1 میلیون مردم اسرائیلی زیر خط فقرن یا در حال تلاشن برای چیز، برای من فرقی نمیکنه. اونا هم آقا ستم دارد میبینن دیگه، فرقی نمیکنه یا فلسطینی باشه یا یهودی باشه. اتفاقا آقای سلطان برای اگه واقعا میخواید دقت با دقت به این مسئله بپردازیم، همین روزنامه شهر شما تورنتو گلوب و میل همین شنبه گذشته داگ ساندرز در یه مقاله نوشته که در از وقتی که آقای نتانیاهو شده نخست وزیر 500,000 یهودی از اسرائیل فرار کردن اومدن اروپا و امریکا و دلیل اومدنش هم به خاطر ندانستن امنیت برای خودشون از نظر جانی و امنیت کاری. توضیح میده این آقای داگ ساندرز در این مقاله، میگه که 80% تمام جوانهای اسرائیلی زیر 25 سال اگر پدر مادرشون از اینها حمایت نکنن هیچ راهی برای زندگی ندارن از نظر مخارج زندگی. یعنی ببین اینا که همیشه از ایران ایراد میگیرن که نمیدونم 70% ایرانی ها جوانای زیر 30 سالن اینا الان بلن، ولی به اسرائیل 4-5 میلیونی بفرمون 500,000 و خود اسرائیلی هم از این نگران اینا رو میگم فرار مغزها، چون اینا همه افرادی بودن که درجه فوق لیسانس و دکترا به بالا دارن و حتی با یه خانمی که این داگ ساندرز در آلمان زندگی میگم، میگم همه‌ش هم دوست دارن تو آلمان باشن.
ازشون پرسیده بود که وزیر خارجه اسرائیل گفته که خب شما در یه جای امن میخواین زندگی کنین، اگر شما جهود هستین و جرأت دارین باید در اسرائیل باشین. این خانم با خنده، ایشون متخصص تاریخه، با خنده گفته بود نه، از روی حسادته که ما تونستیم اقامت بگیریم در آلمان. یعنی ببین جامعه خود اسرائیل و خود اینها نادیده میگیرن ولی میخوام به حقوق بشر در ایران بپردازن. از طریق کی؟ از طریق جهودا، از طریق صهیونیستا. این درست میگه، به نظر یه جایی کار لنگه. یعنی مسئله اگر حقوق بشر بود خیلی هم کار خوبی میکنم، باید همه جا باشه. شما نمیدین که از حقوق بشر، از من مثل این میمونه که مشروب خورم، بنده مشروب میخورم ولی از شما که میخورید فقط میخوام از شما ایراد بگیرم ولی از بقیه نه. این نمیشه که اگر مشروب خوردن خوب نیست باید برای همه خوب نباشه. یکی دیگه از کسایی که مثلا هستش امروز تو جلسه آقای دیوید زیمر، نماینده لیبرال مال استان مال اونتاریو از حزب اعتماد سال گذشته با دکتر مگتی رفتش اسرائیل که سر قرارداد اونجا بستن. ببینید داستانش اینه که اینها هیچ کاری برای کامیتیرایی نکردن. این که باید بیای آقا برای ایرانی ها فقط میان فشار میارن. ببینید تحریم، ببینید اینا کاری نکردن. اینا اگر یک کار عملی برای جامعه ایرانی کرده باشند، یک جا اگر پلیس تورنتو اگر یک جا نقض ایرانی ها یک جا ستمشون شده، اگر یک کلام اینها خفه خون نگرفتن، یک جایی مثلا همین در مورد اینکه ویزای ایرانی ها آقا مشکل کسایی که بسیار از ایرانی ها سالهاست اینجا آدمای درستی هم هستن، هیچ خاص با حکومت ایران هم هیچ گونه رابطه‌ای ندارن، آقا 3 سال 4 سال گرفتارن، چرا شما یه دفعه تو مجلس پا نمیشین حرف بزنین؟ چرا شما نامه هاتون رو نمیبینین؟ بس نشون میده آقا شما دارین سیاسی کار میکنین. اونم هیچ اشکال نداره، فقط بحث ما اینه که آقا بقیه هم بدونن که این دوستان ما اینا چیز دارن، اینا خط سیاسی دارن، اجنده سیاسی دارن، اجنده سیاسی. من یک چیزی هم گفتم، من نمیخوام وقتتون رو زیاد بگیرم چون مهمون بعدی هم دارید شما. ببینید جمهوری اسلامی نقض حقوق بشر سیستماتیک میکنه، همه هم میدونن، خود ما هم میدونیم، اگر نبود که میلیون ها ایرانی خارج از کشور نبودن. ولی اسرائیل رژیمیه که نقض سیستماتیک حقوق بشر میکنه و اشغالگره و قطعنامه های سازمان ملل رو 60 ساله که زیر پا گذاشته. هر وقت رژیم اشغالگر اسرائیل اومد به مرزهای قبل از 1967ش نشست و قطعنامه های سازمان ملل رو قبول کرد، تازه اون موقع میشه برابر جمهوری اسلامی. بنابراین نمیتونن هر وقت این اول بیان اینو تکلیفش معلوم کنن بعدن بیان برای ما از این ادعا بکنن. همونجوری که آقای لاریجانی تو ایران نمیتونه از حقوق بشر دفاع کنه، میاد به رئیس کمیسیون حقوق بشر ایران هست، همون جور هم آقای اروین کاتلر نمیتونه بیاد از حقوق بشر دفاع بکنه، چون دوتاشون دارن دروغ میگن. مخصوصا آقای اروین کاتلر و خانم سناتور لیندا فروم، دوتایشون لابی اسرائیلن، احتمالاً اسرائیلی کانادایی هم هستن. ولی یک چیزی هست، باید به اردشیر زارزاده و بقیه دوستانشون گفت آقا اینها کشورشون اسرائیل، بفهمید شما اینا کشورشونه. واقعا به این همچین آدم هایی هم به یک نوعی باید افتخار کرد که کشورشون رو دوست دارن. شما چرا وطن فروشی میکنید؟ دقیقا همین که چرا؟ آخه بیا خودتون مستقل ببینید، اگر اینها مستقل خودشون این کارو میکردن واقعا باید دستشون هم میبوسیدیم. ولی اینها دقیقا میرن به یکی از پلید ترین سیاه ترین جناهایی که تاریخ منطقه خاورمیانه هستند و مسبب بسیاری از نارامی های منطقه، مسبب بسیار. بابا جمهوری اسلامی 37 سال اومده، مسئله خاورمیانه که از 60 سال شروع شده، موقعی جمهوری اسلامی نبودش که، بابا که درست شاه بوده دیگه، نمیشه که مثل قدیم آخو دیگه. آقا شیطان قبل از چیز بوده، قبل از آدم و حوا بوده دیگه، آقا نمیتونی شما چیز کنید که آخو اینو بندازی سر آدم و حوا، قبلی یکی دیگه بوده، تقصیر یه چیز دیگه بوده. اینو خوب میدونن، عملکردشون هم هست، خطی هم که هست، آگاهانه عمل میکنن، بعید میدونم آگاهانه نباشه. و وظیفه ما اینه که اونجا اطلاع رسانی کنیم. تو یو اس ایران تیوی هم تلویزیون مستقل مردمی و متفاوت، همه هم حق دارن که صحبت بکنن. در حال اونوریا 100 تا تریبون دارن، ما یه تریبون حالا کوچیکی داریم، ولی در حال بحث سر همینه. فقط از اینا میخوام که بابا کار بکنید، رو پای خودتون وایسین، به مردم ایران رو پای رو کامیونیتیتون تکیه کنید، اینقدر به خارجی ها تکیه نکنید. لابی اسرائیل خارجیه، فرق نمی کنه چه شوروی باشه، چه چین باشه، چه آمریکا باشه، اینها خارجی هن. اینها دلشون برای مردم ما نمی سوزه، منافع چیز دارن، اینا منافع
مشخص اقتصادی سیاسی دارن، حالا اقتصادی نمیشه حتما سیاسی است. اون یکی خانم لیندا فروم که بزرگترین دیولپر، اصلا هر دو بزرگترین دیولپر هست، احتمالاً یکی از البته ایرانی‌ها نمیتونن فعلا تهدیدشون باشن، ولی در حال احتمالاً از ایرانی‌ها هم زیاد خوشش نمیاد، چون بسیار از ایرانی‌ها تو کار بساز و بفروش و بیلدرینگ بیلدر هستن، یعنی در حال تو حوزه اونا دارن کار میکنن. دقیقاً رقابته، ولی 100% سیاسی اقتصادی، شکی در این نکن. حالا در حال میخوام بگم که بحث ما اینه، در حال هیچ چیز نیست تا بعدش دیگه. در حال من نمیخوام، میدونم که بعدش آقای مهندس هستن در ارتباط جی اف کی دارن کار میکنن، صحبت میکنن، و به همین دلیل من نمیخوام وقت برنامه شما رو بگیریم. امیدواریم که خیلی ممنونم ما را شاد و در حال باشین. منم یه بار دیگه عرض میکنم، همه دوستان اگر نظراتی دارن، این دوستانی هستن که ما اسمشون رو بردیم، من فکر میکنم شما این حق رو بهشون میدید که بیان از نظراتشون دفاع بکنن، ولی در حال که اسمش برده میشه، حرفی میشه، ما معتقدیم پالیسیمون اینه که بیان بتونن از خودشون دفاع بکنن و نظریاتشون رو بیان بکنن. در حال ما نمیخوایم یک طرفه به قاضی رفته باشیم، هرچند که سوابق این دوستان نشون میده که در حال متاسفانه در وادی دارن قدم میزنن که خیلی کسای دیگه رفتن و عملا توسط مردم ایران چیز شدن، مورد غضب قرار گرفتن و مردم ایران آنها رو هیچ وقت به رسمیت نمیشناسن. اصولا مردم ایران به همه کسانی که با خارجی هستن اصلا علاقه خوبی ندارن، چون سابقه استعماری در ایران خیلی بد، تلخ، سیاهه و در حال حافظه مردم هم از این چیزا پاک نمیشه. اتفاقا آقای سلطان با یه داستان کوتاه بگم قبل از اینکه برید. صحبت از زارزاده و این جریان حقوق بشر ایرانی، یک شخص دیگری، یه صهیونیست دیگری در ایالت مریلند امریکا سالهاست، این شاید من حداقل 20 سالی که من میشناسم، آقای کنت تیمرمن. این آقای کنت تیمرمن یه صهیونیسته که قبلا برای روزنامه وال استریت جورنال کار میکرد. بعد ایشون یک اون موقع نه از 20 سال به این بعد سازمانی درست کرده به نام بنیاد دموکراسی ایران و از این طریق گرانت هایی میگیره، صرفا بر علیه ایران همه جا صحبت میکنه، مقالهاش در روزنامه واشنگتن تایم، روزنامه دستراسی امریکایی چاپ میشه. و جالبه که ایشون در دفاع از پسر آقای رضایی، احمد رضایی، بلند شده بود رفته بود دبی، اونجا تحقیق بود کرده بود، بعد اومده بود مقاله نوشته بود که چجوری او به دبی رفته، چه کسانی او رو کشتن، پلیس اجازه به این نداره تحقیق کنن. و از همه اینا مهمتر یه چیزی خیلی عجیبی که در این مقاله اومده بود از زبان خود آقای کنت تیمرمن و اون این بود که وقتی احمد رضایی از ایران میاد بیرون، میاد خونه این آقا در مریلند، یک ماه اونجا بوده قبل از اینکه بره کالیفرنیا. جالبه ها، محسن رضایی فرمانده سابق سپاه بازداران، پسرش میاد پیش کنت تیمرمن، یه صهیونیست معروف. این آقای کتلر هم از رفیقای جونجونی همین آقای کنت تیمرمنه. هر دو مرتب در رادیو اسرائیل هم در کنسه سخنرانی میگن. خب یکی نیست که این سوال مطرح کنه آقا بنیاد دموکراسی ایران چگونه میشه که دست یک صهیونیست در امریکا باشه؟ آقا بنیاد دموکراسی باید ایرانی ها توش دخالت کنن دیگه. اگر ایرانی ها به دموکراسی علاقه دارن، باید اونها این سازمان رو داشته باشن، اینها توش فعال باشن، نه که این آقا از این طریق چند سالی داره نون میخوره. شاید همین مثل آقای زارزاده، آقای زارزاده هم فکر کنم از شاگردایشون باشه، چون زارزاده قبلا تو واشنگتن دی سی بود، همین منطقه که آقای کنت تیمرمن مرتب در رفت آمده. یعنی منظور من بعضی موقع ها این نهادهایی که آدم میشنوه فوق العاده خندش میگیره که ما با ایران ببین با عظمتش به چه کسانی پول میرسونه سالها، با نام ایران اینا دارن بیزنس میکنن، مردم ایران در فقر و گرسنگی در تحریم هر روز دارن میسوزن، ولی اینا با استفاده از نام ایران دارن حسابی حال میکنن. من در حال من خدمت شما کنم، در حال اونهایی که کسایی که چیز بشه خط خیلی مشخص میشه که امشب کسایی که اونجا هستن بسیاریشون خواسته نخواسته در
همخط همسوی اسرائیلی هستن و اسرائیل هم خطش رو می‌بینه که تمام تلاشش رو دارن میکنن که منطقه رو نذارن حداقل به یک آرامش نسبی برسه دیگه. در حال دیگه می‌بینیم چون آرامش اونا احساس خطر میکنن از آرامه، چون در بحران میتونن بهتر زندگی کنند و بیشتر پول به دست بیارن. این داستان خیلی ممنونم آقای سلطان، با لطف کردید که از وقتی که ما در جریان گذاشتید. از جنوالی سپاسگزارم. همه بیننده‌هاتون خوش، قربان شما. مرسی دوستان عزیز، گفتگی ما را با همکارمون سعید سلطانپور در رابطه با جلسه ای که در تورنتو بود شنیده. و اما دوستان، از کسانی که آقای سلطانپور نام بردن این حق رو دارن هر موقع در هر زمانی که این برنامه هست، چی با برنامه قبلی چی به طور زنده، زنگ بزنن به ما و ما همین مقدار وقت رو در اختیار اونا میذاریم که اونها هم توضیح بدن، از حق خودشون دفاع کنن.